مامان چیزه فقط اگه کسی زنگ زد نمیخواد بگی من شمالم دیگه. بگو نمیدونم کجاست میگم خودش باهاتون تماس بگیره. ببخشید واسه چی رو دعوت کردی سرخورد؟ من بهش گفتم دعوتش. کسی نیده بره تو آب که عجیبه بالا مهمون دعوت کردید از تهران آوردید اینجا نه مشخصاتشو داری نه اسمشو داری. خیلی صداش میکرد راجب ساکش نیست رفته باشه داغن دیگه آبروشو نبری. به من دروغ نگو. نکن من دیگم کسافت. این اتفاق فرموده بود کسی مقصر نیست. این چیه داری؟ فقط نباید بفهمی ما میدونیم برادرش نیست نامزدشه. اگه تو بگی میدونستی یعنی همه ما میدونستیم.